سلام. برای مناظره ما محمد نصیر فیاض به اتفاق همکارای میزبانی برنامه هستیم. اساس بحث امروز ما را واژه خیلی مقدس و واژه‌ای که مردم خیلی تشنه و آرزومند از هستند صلح شکل میده. وقتی ما بسیار خرد بودم یادم از پدرم یک تایپ 530 داشت و غالبا در او خبرهای بی بی سی را میشنید و از لابلای جملات خیلی سخت و پیچیده جنگ واژه‌های صلح را میپالید، صلحی که آرزوی چندین نسل بود. اما پدرم درگذشت و هزاران پدرها درگذشتند، اما امیدها همزمان به خاک رفت و خیلی آرزوها برای رسیدن به صلح هنوز هم در موتورهای توهم و وحشت گره خورده. صلحی که هیچگاه بر افغانستان نامد و امیدش فقط امید باقی ماند. بعد از فراز و نشیب‌های خیلی زیاد یک مأموریت بزرگ را که نیم قرن جنگ در افغانستان بتونه پایان ببخشه، یک کسی که خودش افغانی الاصل است اما تابعیت آمریکایی را داره، دکتر زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه وزارت خارجه متحده آمریکا به عهده گرفت. پیچیدگی‌های متن جنگ را و توقعات خیلی زیاد را در ارتباط با سرعت روند صلح، چند دور نفسگیر مذاکرات با طالبان همزمان شکل گرفت و امیدها را تازه کرد از دلها و یک مقدار ذوق زدگی صلح را. اما وقت درون را می‌بینیم پیچیدگی ها به حد گسترده است که اگر با اساس محاسبات سیاسی فکر کنیم به مسئله صلح، هنوز هم فاصله خیلی زیاد داریم. 5 دور به بحث صلح با طالبان گذشت، اما زبان مشترک در درون بین سیاسیون افغان ایجاد نشده. فاکتورهای منطقه‌ای به اساس گفته‌های آقای خلیلزاد هنوز پابرجا است و فاکتورهایی که یک مأموریت خیلی بزرگ را که جنگ نهایت پیچیده نیم قرن در افغانستان را بتونه پایان ببخشه، یک مقدار بار گرنگ است بر شانه یک کسی که حداقل ادعای آوردن صلح را در افغانستان کرده. امروز مجموعه فاکتورهایی که میتونه صلح را به ارمغان بیاره، چالش‌هایی که پیش صلح هست، تا کجا رسیدیم، چقدر میتونیم امید تازه خود را به صلح گره بزنیم و چقدر هنوز فاصله و ناامیدی‌ها در ارتباط با صلح وجود داره، پرسش‌هایی است که در مناظره فعلی خود مطرح خواهد کردیم با جناب دکتر زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه وزارت خارجه متحده آمریکا. سوالای زیاده است پیش خودم، ممکن پیش شما در ارتباط به چگونگی نفسگیرانه روند صلح افغانستان در کجا رسید، چقدر پیشرفت شده، چقدر ممکن است، چقدر ممکن نیست. مجموعی سوالات با جناب دکتر صاحب زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه وزارت خارجه متحده آمریکا. بسیار خوش آمدید. سلامت باشین. بخیر. خوش آمدید به کوزتان میگم. سلامت باشین. زنده باشین. بسیار خوش آمدید. تشکر. سلامت باشین. ما در ابتدا عرض کردم که یک سوژه خیلی خوب و مردم هم سخت انتظارش داره. بار نیم قرن جنگ افغانستان پایین کردن. حالا پرسش نخست را از آنچه که نو است، از سفرهایتان، از کارهایی که تازگی داره و نگفتهایی که شما دارید. اول باید بگویم که هدف اساسی امریکا فعلا در افغانستان آوردن صلح است و صلحی که بر اساس موافقه بین افغان ها، حکومت، طالب، سیاسیون، خانما، تشکیلات مردمی دیگه صورت بگیره. در این زمان امریکا هم باید اطمینان پیدا کنه که در آینده از اراضی افغانستان به امریکا و به کشورهای دیگه خطر پیش نمی آید، چون سببی که امریکا آمد حمله سپتامبر 2001 بود و در این زمان امریکا میخواهد که یک میراث خوب بگذاره در افغانستان و یک رابطه طولانی مثبت با افغانستان داشته باشد، چی در امور امنیتی، چی در امور اقتصادی، چی در امور سیاسی. و ما به اساس همین اهداف بحث با طالبان شروع کردیم، بحث با حکومت
شروع داریم، بحث با سیاسیون افغانستان و با خانم‌ها و گروپ‌های دیگه‌ای که فعال هستند و نتایج مثبت 18 سال پیش 18 سال زحمتی که کشیده شده است. باید عرض کنم که ما موافقه کردیم برای یک چارچوب که 4 مسئله در اون مطرح است. اول مسئله تروریسم، مسئله موجودیت قوای خارجی، صحبت یا بحث بین افغان‌ها، گفتمان و مسئله مباحثه بین از این گروپ ها برای رسیدن به یک پلان برای ختم جنگ و آشتی کلی و حل مشکلاتی که 40 سال جنگ به وجود آورده و یک اوربند یا آتش بست دائمی و همه شمول. ما با طالبا در مجلس آخری که داشتیم در مسئله اول تقریبا تمام کردیم، مسئله خطر از افغانستان برای دنیا در آینده. با طالب از اراضی که اونا فعلا کنترل میکنن و اگر جزء حکومت آینده افغانستان به اساس مباحثه با دیگر افغانا اینا جزء حکومت آینده میشن که از عین مسئولیت‌هایی را که قبول کردن درباره عدم خطر از افغانستان به کشورهای دیگه که او را همون یک سیاست جزء او حکومت هم اینا تعقیب خواهد کردن. حالا در بحث هستیم با عناصر در داخل اینجا با حکومت که بتانیم سر یک چارچوب حل 3 مسئله دیگه تا پیش از انتخابات به یک نتیجه برسیم و یک پیشرفت خوب بود که امروز میتونم بگویم که در بحثی که با حکومت هم داشتیم، حکومت هم در این قسمت راضی است. من خب میفهم که مردم افغانستان تشنه صلح هستن، از همه چیز که صلح زیادتر میخواین و تا اندازه شکایت هم هست که چرا بعد از چند ماهی که من فعال بودیم هنوز هم صلح نامده و حتما شما هم در این باره سوالایی داشتم شما امروز که جواب کوشش میکنم که جوابشان بتم، اما مسئله آل بجای است که مثل که تشریح کردم. یک مقدار در عمومیات خیلی خوب است، اما در اون تناقضات خیلی جدی وجود داره. اگر از محاسبات 2 جمع 2 بگیریم به هیچ وجه 4 به دست نمیته. خیلی پراگندگی در درون است، در بیرون است. آنچه که ادعای 2 طرف است خیلی متناقض است. هر محوریت میخواهد، طالبان محوریت میخواهد. شما گفتین که رئیس جمهور تا یک حد امروز نشست داشتین، راضی به نظر میسه. چقدر لحن رئیس جمهور غنی برای مومد واقع شدن این پروسه خوب بود و چی چیزا بود که شما را امیدوار ساخت؟ خب اول خب اگر مشکلات نمی بود جنگ نمی بود. خب باید تعجب نکنیم که اختلاف نظر است، اولیت ها فرق داره، تجربه ها مختلف است و عناصر هستند که ممکن خطر کنن برای خود از صلح، هم برای اینکه داد و گرفت باید صورت بگیره از دادن چیزی از خود آسان یا استعارامی نکنن. وقتی آدم یک چیز داشت که بگو تقسیمش کو یا بده او سخت‌تر است از اینکه یک چیزی که به دست کسی نیست سر از او بحث شود. من احساس تعجب نمی کنم از مشکلات که مشکلات وجود داره، اما من میبینم که در عین زمان یک فشار مردمی هست سر همه و من امیدوارم که فشارها هرچی زیادتر باشه که هم به سر طالبا، رهبریت طالبا و هم به سر همه عناصر دیگه که وقت از این رسیده که باید دور یک میز نشست گفتمان کرد، باز مذاکره کرد و این جنگ باید ختم کرد. فرمولای وجود داره
اون یک مشکل کلانی که ما در 18 سال با طالب داشتیم سر مسئله تروریسم، یک مشکل بسیار پیچیده است، تاریخ داره از خود. و دهه 80 میره که مقابله با قوای اتحاد شوروی در اینجا میشد، روابط به وجود آمد که شکستاندن اون روابط آسان نیست، پیچیدگی های هست که ما تانستیم به یک جای برسیم که ما گفته بتانم به شما که ما راضی هستیم که به یک جای رسیدیم در رو قسمت. به فکر من که یک دفعه که یک افغان‌ها با هم دور میز بشینن، از درد و از تقاضاها و از خواهشات و از تجربه هایی که در 40 سال بوده با هم شریک کنن و مذاکره کنن، من بدبین نیستم، اصلا بگیم خوشبین هستم که میشه که پیشرفت کرد. افغان‌ها فرق دارن از دیگه مردم، باز نقاط مشترک هم هست که میتونن به زودی یکدیگر در آغوش بگیرن و اما رسیدن به اوجه که اینا در یک میز بشینن فرمول کار داره، کار داره. طالب میگه مثلا که یک مسئله دیگر هم که سرش تفاهم شد دیگه دروازه واز است برای شیشتن با هم به شمول حکومت، که او مسئله قوای خارجی است و ما حاضر هستیم که در مجلس آینده سر این مسائل هم با هم صحبت کنیم. اما یک چیزایی که مانده به دیگه رب بتیم که در چه وقت چی صورت میگیرد، چه وقت ما اکتیویترتان به یاد دارم جناب دکتر صاحب که گفته بودین توافق یا بالای همه چیز یا بالای هیچ چیز. بله. حالا بحث ما یک معمولی خود گرفتیم سر چی که موافقه کردیم ایره در چیز مندازیم، در یک چارچوب عملی صندوقچه میگم مندازیم، نگاهش میکنیم، دومش سرش کار میکنیم. اما وقتی که دوم ختم میکنیم تا پیش که دوم ختم شد وقت روزش معلوم شود که کدام روز گپ شروع میشه، صحبت، گفتمان و چه وقت چیز صورت میگیره، آتش بست و چه وقت نتیجه این گفتمان و مذاکرات چه وقت نتیجه میده که موافقه سر آینده افغانستان صورت بگیره. یک ماموریت بسیار سنگین و سخت شما، جنگ بیشتر از 40 سال در افغانستان و خیلی پیچیده. یکی عاشق قدرت است که نمیخواد رو تقسیم کنه، یکی از خون مردم بلدنگ جور کرده که ترس از این داره که مبادا فردا روز محاسبه برسه و یک حکومت با ثبات از اونها پرسان کنه، یکی همه چیز میخواه و در وسط از این چیزی که گم میشه صلح است. حالا طبیعی است که در 4-5 جلسه رسیدن به پایان جنگ نیم قرن در افغانستان مشکل است. اما آنچه که مردم خیلی انتظار داره و خیلی کم حوصله از زمان است. فکر میکنین که چی زمان دیگه را در بر ببره تا حداقل می فازهای 2، 3 و 4 که شما گفتین اینا تحقق پیدا کنه؟ که خب تا تمام مشکلاتی که در افغانستان هست که نتیجه جنگ، سبب جنگ، حسابگیری و بخشش و جایی که صدمه دیده و اوجا بازسازی، مسائل کسایی که حتی معلوم نیست که فامیلایشان نمیفهمن که به اون مردم چی شدن اینا، که مثلا تعداد بندیایی که طالب میگن در افغانستان هست و تعداد بندیایی که حکومت میگه هست، یک فرق است بینش زیاد. مسائل زیاد است که یک وقتی خواد گرفت که تا همین مسائل حل شود. اما سر چی چیزهای مهم است که در یک دوره اولی بگویمشان روش موافقت صورت گرفت. ما همین 4 چیز در اول گفتیم که یعنی آخر گپ نیست، شروع گپ در 4 چیز است که او مسئله نگرانی دنیا، تروریسم، نگرانی طالبا، قوای خارجی آیندهش چطور است در اینجا، مذاکره و گفتمان و موافقت سر یک پلان سیاسی برای آینده
و آتش بست. و آخر کار نیست، اما برای که دروازه را به حل دیگه مشکلات باز شود، این 4 چیز ما گفتیم که مهم است که یکی را به دیگه ربط دادیم. خب میشه باز کسا نظریات دیگه داشته باشن، باید به جای از این 4 چیز چند چیز دیگه می بود، اما حقیقتی است که ما در اینجا هستیم. ما مشکلات هست، اما 2-3 چیزی به دست آمده که خواهش میکنم که بهش توجه شود. اولی است که امریکا فیصله خود کرده که صلح هدف است. دومی است که ما تا اندازه توانستیم، شما هم دیدین که من همیشه در سفر تقریبا بودیم، یک کوچی دوباره شدیم و اویید که در اروپا و در روسیه و در چین ما با وجود رقابت هایی که وجود داره، مشکلاتی که در روابط ما وجود، ما تانستیم به یک تفاهم برسیم به طرفداری از صلح در افغانستان. قدمی که در پالی مسائل صحبت با حکومت و با دیگر افغان‌ها و با طالب ما پیشرفت کرده رایستیم که منطقه را هم در اجماع شامل کنیم، چرا منطقه را مشکلات یک دلیل دوام مشکلات افغانستان است و میبینین یک نتیجه کوشش‌های زیادی که ما کردیم و باز حتی تفسیرهای منفی میکنن که تفسیر خو حق داره هر کس که ما زیاد وقت پاکستانی‌ها تیر میکنیم گپ چی است و حالا دیدیم که اون حکومت هم دروازه‌اش باز شد که پاکستان بشینه. بسیار خوب است رابطه خوب بین پاکستان و افغانستان برای حل مشکل افغانستان فایده میکنه. پاکستان باید از افغانستان احساس خطر نکنه و افغانستان از پاکستان باید احساس خطر نکنه و ما حاضر هستیم دیگه همسایه‌ها هم شریک بسازیم در این کار، برای اینکه بدون از او مشکل حل نمیشه که همسایه‌ها خطر نبینن از افغانستان و افغانستان خطر نبینه از او طرف و خدا بخواهد که اگر به یک موافقه برسیم که صلح باید افغانستان، یک چیزی که ممکن هدف اولی نباشه، هدف اولی صلح است، کمی جنگ است، کم شدن مصرف امریکاست در جنگ، است که دروازه‌های همکاری منطقوی را ممکن باز کنه که همکاری بیشتر اقتصادی و تجارتی بیاید و حتی سر منطقه یک تاثیر مثبت کنه. ما پیشرفت‌های در این قسمت کردیم تا او پیشرفت‌ها سر مسائل داخلی که یک جنبه منطقوی و خارجی داره تاثیر بندازه و او هم بدون اهمیت نیست. نگرانی ما از اینجا است. بله. وقتی شما بر منطقه سفر کردین، یک پیامتان که خیلی هنوز فاصله فکری منطقه حل نشده، هنوز مشکلات اختلافی بینشان است که طبیعی اثرگذار است. وقتی من کتاب شما را فرستاده را با کتاب جیمز دابینز پس از طالبان خواندم، بیشتر نقش کشورهای منطقه درجه 1 در ساختار حکومت بعد از بن بود. وقتی سفیر ایران که او زمان آقای جواد ظریف بود میآید میگه که ای باشه، ای خوبه، ای خوب نیست، یک کس دیگه از روسیه میآید، یک کس از دیگه است، که به این نشان میده که ما هنوز هم در فضا و کانالهای خارجی به سر میبریم و اثر سیاست درونی ما خارجی ها خیلی اثرگذار هستند. حالا اگر ما در محاسبات خود کار شما را 3 بخش کنیم که بخش مذاکرات شما با طالبان که جاده یک طرفه خوانده میشه، غالبا مشکل حل نشدنی سیاسیون در درون افغانستان و سطح منطقه، دو فاز دیگه خیلی پرچالش است. هنوز در درون زبان مشترک ایجاد نشده و ممکن عدم ایجادی زبان مشترک یک مقدار بر بگرده به منافع کشورهای خارجی که در منطقه بالای گروپا نفوذ دارند. چقدر این فاز ناامید کننده است؟ اگر در اونجا در دور هفتم میتونین شما کل چیز پاک کنین، اما وقتی ای پاک نشه چقدر میتونه او رقیم کنم تمام گفتار. در این شک نیست. خب چیزی که شما میگین بجاست که پیچیدگی‌های وجود داره. طبعا هدف افغانا باید این باشه که با پای خود افغانستان استوار شود، اما افغانستان با پای خود استوار نیست، با کمک‌های خارجی و کمک‌های بسیار زیاد ضرورت داره و جغرافیای افغانستان هم از خود شرایط را به وجود میاره که
با همسایا از هر متکی هستن افغانستان، زیاد دیگر هم متکی هستن. و سوم است که نفاق است در داخل، او از خود ریشه های داره. بازم میگه که مثلا سر یک چیزی باید اول کار کنیم که نفاق در داخل افغان حکومت، مخالفین و دیگرها، طالبان را کنار بگذاریم. باید اول از بین بره، یک اجماع صورت بگیره. طرفدار از این فکر هستم. میفهم مشکل هم است، به خصوص فعلا چون انتخابات هم مطرح است و ما یک طرف کش میگیم که مردم گروپ ها با هم نزدیک شدن و انتخابات رقابت است دیگه. رقابت فاصله به وجود میاره. نگرانی ها یا رقابت های منطقوی است، او هم از خود تاریخ داره و چون قوای آمریکا در اینجا است، ناتو در اینجا است، طبعا جنبه بین المللی هم داره که کشورهای کلان دیگه هم متوجه هستن که چی میشه. چون ما میخواهیم به سرعت کار پیش بره و میشه نظریات این قسمت مختلف باشه، ما در هر سه مسئله در عین زمان توجه کرده رایستیم که کار کنیم. که داخل منطقه دنیا، ما در قسمت دنیا فکر میکنیم پیشرفت کردیم. حتی بعضی از کشورهای بسیار کلان و بزرگ شریک شدن برای همکاری و برای پیشرفت و ما از این خوش هستیم. ما تشویق کردیم که دیگران بیاین کمک کنن. مثلا آلمان حاضر است کمک کنه در گفتمان، مثلا نروژ حاضر است که در مسائل مباحثه بین الافغان کمک کنه. اروپا حاضر است کمک کنه. چین و روسیه، ما چند مجلس کردیم، چین میخواد میزبان مجلسی که در او کشورهای منطقه هم برای کشورهای کلان اشتراک کنه و ما میخوایم بالاخره اروپا هم شامل شود در اون مسئله و کمک کنه. ما تشویق میکنیم حکومت و سیاسیون که اینا به یک تفاهم برسن در پالوی آمادگی برای انتخابات در سر مسائل صلح به یک تفاهم وسیع که در اینجا هم رسیده شود خوب است. اما باز شما من از نگران بودین و که ما همیشه گفتیم ما در عجله هستم و مردم میگه که بد گپ است، چرا میگه که ما در عجله هستم؟ اما دنیا هم در حال تغییر است. پیچیدگی های دیگه مناطق دنیا بالا شده رئیس و 18-19 سال هم تیر شده. انتخابات هم در امریکا آمده نیست. نمیشه که یک پلان 10 ساله یا سر برای سال کار کرد، گرچه ممکن تا همه چیزی که باید صورت بگیره در افغانستان 10 سال کار باشه، 5 سال کار باشه. آدم گفته نمیتونه، چون سوی قریه را که ببینی تا سوی حکومت در کابل بسیار مسائل است. اما اگر بتوانیم سر مسائل اساسی 4 موضوعی که من پیشتر عرض کردم تا قبل از انتخابات به یک تفاهم برسیم یا هر قدر زود به نتیجه برسیم، یک تاثیر مثبت سر خود افغانستان و یک تاثیر مثبت سر کشورهایی که در اینجا هستن کمک میکنن، یک امید میده که این مشکل میتونه حل شود. اما قبل از انتخابات ممکن است؟ امکان داره، چرا نه؟ این هدف ما است و امروز که صحبت‌های به جناب رئیس و دیگر داشتیم، اونا هم پذیرفتن که کوشش کنیم که اگر پیش از انتخابات بتانیم به یک موافقت سر چارچوبی که من به او اشاره کردم رسیده شود. اما طالبان دی مسئولیت و یک رول کلان دارن. خب اگر حکومت بخوایم، ما بخوایم، سیاسیون بخوایم، طالب نخواهد شده نمیتونه. اما از او خاطر لازم است که طالبان اگر جدی هستند درباره که صلح میخواین، اگر جدی هستند که میخواین کشتن
افغان‌ها که بعض وقت از یک طرف ما چند دفعه پیشنهاد آتش بس کردیم، کم کردن جنگ برشان کردیم، اونا گفتن بعد از اینکه تفاهم یا گفتمان شروع شد و مباحثه شروع شد و یکی از مسائل اولی است آتش بس که سرش حاضر هستن صحبت کنن و ما میگیم که هرچی زودتر اگر ما به این نتیجه رسیدیم که هیچ کس برده نمیتونه این جنگه و تنها راه حل یک تفاهم سیاسی، یک موافقه سیاسی است. پس چرا افغان کشته شود، چی افغان ملکی چی افغانی که در حالا مشکل در اینجاست آقای دکتر، مشکل در اینجاست که یکی دیگر را نفی میکنه. اگر ما میریم به انتخابات و تمدید میکنیم 5 سال یک نظام دموکراتیک را، به این مفهوم است که بحث صلح ما رفت به عقب. اگر قبل از انتخابات چیزای قابل به دست آمدن است، در خلال 4 ماه ممکن است و ممکن است انتخابات بره به عقب. طالبان میگه ما هضم نظام نمیشیم، اگر شویم امنیت ما، موقعیت سیاسی ما کلش زیر خطر است و رئیس جمهور میخواد محوریت داشته باشه. یکی دیگر همزمان نفی کرده میره. چطور میتونیم که یک زبان مشترک ایجاد کنیم؟ فکر میکنین که یکی از طرفها ظاهرا میبازه به طرف دیگه؟ خب یک راهی پیدا شده و راه هست. ما مسئله تروریسم گفتم که بسیار پیچیدگی ها داره، چون ما مسائل داخلی امریکا است که چقدر اعتماد شده میتونه چی شود چی نشود، پیچیدگی ایجاد داره که نمیخوایم وقتان از سر از بگیریم. تانستیم که یک راهی را پیدا کنیم که قانع شیم که بین امریکا و طالب که دشمنای بسیار یعنی در جنگ بودیم 19 سال 18 سال همراهشان. افغان خب افغان است دیگه، یک مردم، یک درد مشترک، آینده مشترک، جغرافیای مشترک، کشور مشترک. این فرقایی که هست راه ها برش وجود داره. اگر کس همه چیز برای خود بخواه و نقطه نظر او طرف نبینه، مد نظر نگیره، طبعا به جای رسیده نمیشه. و از او خاطر رول کسایی مثل ما و من نمیتونم مایی کار کنیم، دیگران میتونن مومد قرار بگیرن. این اولین جای نیست دنیا، گرچه از خود خصوصیات افغانستان داره، اما در جنگ در دیگه جای هم بوده و ختم شده. میشه از او یاد گرفت که از تجربه تاریخی خود افغانستان میشه یاد گرفت، از رسم و رواج و از راهی که اختلافات که در فامیلا وجود داشته، در قبایل وجود داشته، در منطقه وجود داشته، در کشور وجود یاد گرفت که چطور یک راه مابینی است که نه سیخ بسوزه و نه کباب، چطور یک گپی هست باید یک دیگر را قبول کرد به حیث عناصر مهم. باید از راههایی که وجود داره یکیش انتخاب کرد. بسیار زیاد تشکر. و یعنی باز هستن از هر دو طرف ممکن یا هر اطراف مختلف که 100% چیزی که خودشان میخوان سر از او پافشاری کنن. باید یک تفاهم بیا سر مسائل اساسی که ای در گفتمان صورت گرفته میتونه که همه طرفدار از او شده میتونن. اگر تمام امن 100% نباشه، قلن اکثریت قاطع به یک تفاهم سر از او پرنسیبا برسن، باز بتن مسئله را به مباحثه، به کمک کدام میانجی، به کمک کدام کشور، به کمک یک تعداد از یک تشکیل چند کشوری. ما سر این مسائل زیاد فعلا داریم کار میکنیم که مثلا در کجا مذاکرات صورت بگیره، میزبانش کی باشه، میانجی کی باشه، تشکیلاتی که کمک بکنه به میانجی کی باشه که از تجربه گذشته در کشورها و تاریخ افغانستان دست گرفته باشن، یاد گرفته باشن. مشکلات چی است که سرش ممکن نفاق بین افغان‌ها باشه، راههایی که فاصله را کم ساخت چی است. یعنی ما در این زمانی که سر کشورهای کلان روابطی سر افغانستان در کار هستیم، سر منطقه در کار هستیم، سر مسئله نگرانی دنیا از خطر آینده در کار هستیم، آمادگی را هم شروع کردیم برای گفتمان که آلمان مسئولیتش در این قسمت گرفته و یک تشکیل آلمانی که تجربه خوب در این باره داره
او را قانع شدن که یک رول بازی بکنن در این گفتمان و سر از که خب در حالی که گفتمان نمیفهم چقدر وقت دوام کرد، چند دوره خواهد داشت، امیال شروع کردیم کار برای از اینکه وقت گپ خدا بخواه با مباحثه برسه در کجا میزبان کی، شاهدایی که از دیگه کشورها در اوجه باشه، مثل که شما در بن گفتین که ایران هم بود و امریکا هم بود و یک تعداد کشورها بوده اینجا کی باشه. ناامید هم باید نباشیم که مشکل افغانستان هیچ راه حل نداره و به فکر من برای هر مشکل راه حل است اگر آدم آمادگی بگیره و بسیار تشکر تقاضای و کار خود کنه. ما پرسش های دوستار هم داریم اما قبل از او یک وقفه کوتاه میگیریم. دوباره خوش آمدیم. از وسط از خانمان میگیریم، شروع از شما. یا مایک واخلید. بسیار خوب است. شکریه جلال زیمه. سلامونه وړاندې کوم تاسو ته او قدرمن ډاکټر صاحب ته او ناستو قدرمنو دوستان ته. لومړی مخکې د دې نه چې سوال ته لاړه شم، د ډاکټر صاحب هڅې ستایم، ډېره زیاته مننه چې تاسو د سولې په هکله په افغانستان کې کوششونه کوئ. زه یو سوال لرم چې دوه جزه لري. ولې مخکې د دې نه چې سوال وکړم ماته ډېره جالبه وه چې تاسو د کابل حکومت وویلې. ماته دا ډیره جالبه وه. او مقصد اوسه شو بالکل. اول سوال زما دا ده، یو مشروع حکومت ده، ډیره مننه، انتخاب شوی حکومت ده او د حکومت مشروعیت باندې هیڅ سوال مونږ نه لرو. ډیره زیات مننه، ډیر تشکر. ما میخوام بدری مطرح کنم. سوال دی وکړ. ډیره زیات مننه. میخوام بدری مطرح کنم که به بس بپردازم. کوتاه هم یک سوال کنیم چون بعد یک سوال از دو جز داره. نه یک جزش بگوید. باز میشه سه جزء و چهار جزء. خب بیشتر کوشش میکنم. امریکا با شعار حقوق بشر استیت بیلدینگ به افغانستان آمد و سرمایه گذاری بیشتر از 100 میلیارد دلار و حمایت های سیاسی کرد و ما صاحب یک حکومت مشروع شدیم با قربانی صدها هزار افغان، خون صدها هزار افغان. حکومتی که پارتنر استراتژیک شما هست، چی باعث شد که در گفتگوهای مستقیم صلح نباشد؟ بسیار مشخص. بسیار تشکر. دومی که معادله که ببخشید یک طالبان که به اصطلاح شما بسیار ببخشید باز سخت است که جواب دیگران میمونه و من فکر میکنم کلی تقاضای سوال داره. آقای سمندر تشکر بسیار زیاد. چطور جواب بدم؟ یک سوال دیگه میگیریم جواب. خواهش میکنم. سلام به شما، سلام به دوستای عزیز. شما اینجا خوش آمدین در افغانستان، زادگاهتان خوش آمدین. بله، دیروز به شهر خود که تولد شدم رفته بودم. یک روز خوب بود برای من. من فکر میکنم که سوالم این قسمی است که شما که با طالبان صحبت کردین، طالبان دشمن اصلی خود ایالات متحده آمریکا را میدانه و در قدم دوم دولت افغانستان، حکومت افغانستان دستشاندهی ایالات متحده آمریکا میدانه. در این رابطه چقدر نزدیکی به وجود آمده، چقدر امکان داره که اونا مستقیم با حکومت افغانستان صحبت کنن و این امیدواری تا کجا وجود داره؟ من نمیگم 6 ماه برای صلح وقت کم است یا زیاد، امیدوارم سبا صلح بیاید. اما میخوام که در بحث‌های پشت پرده روی تقسیم اوقات خروج ایالات متحده آمریکا از افغانستان چقدر وقت در بر خود گرفت. بسیار تشکر. بفرمایید. ام پسر میرم. جان میایم. سلام علیکم. ما هستیم. میایم وقت داره. بله، سلام علیکم. عمادالدین سراجی هستم. جناب دکتر صاحب، شما مذاکرات نفسگیری با هیئت طالبان در قطر داشتید که جریان مذاکرات از دید رسانه‌ها و مردم پنهان نگاشته شده است، اما شایعاتی وجود دارد که قبول کردید نخست یک اداره موقت یا سرپرست برای 2 سال یا 4 سال ایجاد شود و شما در پی کسی هستید که بی‌طرف بوده باشد و مورد قبول همه جناح‌ها باشد. آیا این واقعیت دارد؟ می‌خواهم از زبان جناب شما بشنویم. بسیار تشکر. تکلیف بفرمایید. تشکر از سوالای بسیار خوب. اول سوال آخر بگیرم. نه، ما در موافقه نرسیدیم با طالب درباره حکومت عبوری یا انترم گورنمنت. هدف ما است که پیشتر هم عرض کردم و تا اندازه به سوال همشیرام ربط پیدا میکنه که در قدم اول
طالبان پافشاری کردن و ما قبول کردیم با موافقه با حکومت که سر دو مسئله که جنبه بین‌المللیش زیاد است. جنبه بین‌المللیش زیاد است. یکیش مسئله خطر از طرف طالب و دوستای طالب به دنیا یا همکارای سابقشان. اون مسئله تروریسم است که چطور دنیا احساس خطر نکنه از افغانستان. و دوم مسئله قوای خارجی را موجودیتش در اینجا. در این زمان ما هر دو مسئله را با حکومت افغانستان در کابل هم در صحبت بودیم که این دو مسئله که حل شد دروازه باز میشه به گفتمان و مباحثه که افغان‌ها صاحبش می باشن و افغان‌ها در این کار خودشان انجام میدن. تنها این مشکل خارجیشه که میشه با نبوده باشه، میشه راستی داری نگرانی های مردم داشته، ایره چیز کنیم، دور کنیم. ای که چه قسم حکومت در افغانستان، ای به اساس مباحثه که باید صورت بگیره با کمک باز از کشورهای خارجی یا از کدام میانجی بین المللی یا خارجی، ای در او وقت صورت میگیره. ما نه در جستجوی کدام کسی هستیم که رهبریت حکومت آینده را در دست بگیره و نه سر از این موضوع با طالبان صحبت کردیم. در قسمت سوال شما ما باید بگوییم که همین چیزی که ما تانستیم تا حال که راستی که امریکا و طالب دشمنی داشتن، در جنگ بودن، به تفاهم سر یک موضوع بسیار پیچیده برسیم که اگر طالب همین چیز را که حال حاضر هستن 19 سال پیش یا 20 سال پیش میکرد، ممکن همین مشکلی که سبب آمدن امریکا شد نمی بود. این باید امیدوار کننده باشه که سر یک موضوع بین کسایی که با هم 19 سال جنگ کردن یک راه پیدا شده. میتونه بازم میگم چرا بین افغان ها که بسیار چیزای مشترک دارن، افغان هستن اول از همه که مهمتر، که یک راه پیدا شده نتانه و مردم غیر از بگن که والا بسیار پیچیده است نمیشه. خب پیچیده خواهد است، اگر در این شک نیست، اما من فکر میکنم که اگر ما بیاریم افغان های مطرح را در دور یک میز، من بسیار امیدوار هستم که با آمادگی درست و با کمک اگر اجماع بین‌المللی ما و اجماع منطقه و بین‌المللی تبدیل شود و شما هم باعث شهروند سر عناصر مختلف هم کمک کنین که قانع کنین که جنگ کم شود، هر قدر زود به آتش بس بریم، هر قدر زودتر اطراف تشویق کنین که بشینن و هیچ کس شرط باید نمانه که باید را قبول کنین پیش از اینکه بشینیم مرا باعث رئیس جمهوری یا کدام فرد دیگه یا هر شرطی که هست بدون قید شرط باعث افغان ها که یک راه ختم جنگ 40 ساله را تاثیرات منفی که جنگ داره بازم ممکن ازش نفع ببرن، اما تعداد کم است کسایی که نفع میبرن. بسیار مردم صدمه میبینن. این را ختم بتیم به یک رقم خوب که راه را برای یک افغانستان مرفه، یک افغانستان آزاد، یک افغانستانی که بره زیادتر به طرف پیشرفت، نه یک افغانستانی که اولادایش یا یک تعداد کشته میشن، یک تعداد نشونمای جسمشان که ببینن چون نان و دکتر و دیگه چیز مسائل به قسمی که باید باشه برایشان وجود نداره، خرد از نگاه جسم میمانن، فکرشان به قسم لازم انکشاف نمیکنه. خودتا بد است تا کی؟ از او خاطر مهم است که از این چانس تاریخی استفاده کرد، نه اینکه چانس از دست داد. چه وقت باز تو یک اجماع باز به که امریکا، روسیه و چین کی باور کنن که به یک تفاهم برسن که این مشکل باید حل کنیم؟ یک دستاورد کلان است. حالا ما میخوایم دیگه کشوران هم دیشان اروپا حاضر است
بیا در گفتمان بگیره و بهترین تشکیل خود مسئولیت بدن برای از این کار. باید از این استفاده شود. او کسایی که جنگ دوامش به نفع خود میبینن، باور کنین که برای همه بهتر است که تو کسایی که مثلا یک چیز ساختن در این چند سال از راه مختلف ختم جنگ چانسای نوی را به وجود میاره، دنیا فرق کرده، منطقه به طرف یک نزدیکی پیش میره، تجارت چانسایش زیاد میشه، تعلقات و روابط از نگاه سرک و همه چیز زیر نظر است. اروپا حاضر است در این قسمت سرمایه گذاری کنه که افغانستان راستی یک پل منطقه‌ای بسازه. این چیزا امکان نداره اگر جنگ دوام کنه. از این خاطر من شخصا خوشبین هستم. بسیار زیاد تشکر جناب دکتر صاحب. البته سوال خدا جواب دادم. پالو در پالو پیش میریم چون سوال ما هم نمانه. یک چیزی که ما همه شاهد بودیم در افغانستان و یک دلیل اصلی جنگ است که ما برای خود پشت کردیم و برای رسیدن به قدرت رفتیم به کانال‌های بیرونی. یک تعداد ما نمایندگی از منافع ایران میکنیم، یکی از پاکستان میکنیم، یکی از هند، یکی و هر کدام در اینجا عامل اصلی یا درجه یک جنگ بودن. حالا زیاد سیاستمدارا یا تحلیلگرای سیاسی عقیده بر بود بیرونی قضیه تا درون داره و اجماع منطقه را بیشتر مهم میدانند تا درون. شما سفرهای خیلی متعدد داشتین با کشورهایی که حداقل قناعتشان حاصل میکردین برای حکومتداری یا نظام سازی یا صلح احتمالی در افغانستان. ایران یک کشور مهم است و در درون آن بین سیاسیون نفوذ داره. یک تعداد احزاب تحت چترش است و بر طالبان به ادعای خودش خیلی شاف داره. شما به ایران نرفتین، آیا مهم نبود یا؟ خب ما اول بگم که اجماع داخلی بسیار مهم است. خوب نیست که ما کشورهای که سفر میکنم پیش سر ایران بگیم که بازشان میگن به ما که باز افغان ها تماس میگیرن با ایشان که میگن که کار نکنین تا که این مسئله دیگه انتخابات حل نشه یا او طرف اگه این کار کردیم به نفع از این کاندید میشه یا از او کاندید. بسیار بد است. من امیدوارم پیغام به همه ایناست که این کار خوب نیست، شرم‌آور است که از یک خارجی من بشنوم میگه که برای رقابت‌های داخلی تشویق کنند قدم‌های منفی در این مسئله. ما اجازه نمیدیم با تمام نفوذی که داریم یا نداریم و هر چیزی که داریم که این کار موفق نباشه در این مسئله و ما متوجه هستیم که کی کار را میکنن و ضرور مجبور ما را نسازیم که باز نامه را بگیم که فلانی که فلانی کشور تماس گرفت که این کار را نکنین یا این کار را کنین. بسیار بد است. مشوره به اصطلاح. دوم ای که ایران یک کشور مهم است. ما نمیخوایم چیزی در افغانستان ساخته شود که اونا احساس خطر کنن. ما مشکلات زیاد بحث ایالات متحده با ایران داریم. در مسائل خلیج است، مسائل شرق میانه است. اما باید افغانستان از این مشکلات دور نگاه داشته شود و اگر ایران مشکلات دیگر ایجا میخواین بیارن که پیچیدگی بیاره در اینجا در کار کوشش های ما عکس العمل ما بسیار منفی خواهد بود و امیدوار هستم که حکومت افغانستان و عناصری که روابط دارن با ایران، رابطه ایران و افغانستان بسیار چیزهای مشترک دارن. یکی از چیزهایی که حقایق منطقه است باید استفاده کنن که افغانستان مردمش صدمه کافی دیدن، قربانی کافی شدن، چی در اینجا چی در جای دیگه و این مسئله را مطرح نکنن که اگر بیارن مشکلات دیگه جای دیگه
و اصطلاح و اگه این کار شد تاثیر منفی میکنه سر او روابط و ما میتونیم خاطر جمعی بتیم که ما پشت آوردن یک مشکلات دیگه ما در اینجا نیستیم و امیدوار است که اونا این کار کنن. پس اختلافی که در سطح منطقه شما قبلا مطرح کردین چقدر یک مشکل کلان رو میتونه برای پیشرفت شما داشته باشه؟ مشکل شده میتونه، در این شک نیست. اون روابط منطقه‌ای مثلا بودن طالبان در پاکستان، جایگاه داشتن در اونجا که از شما دان مرا خوب میشناسین که از سالها مثلا از این مسئله صحبت کردیم، ممد به صلح شده نمیتونه. بالاخره باید یک تفاهم بیاید، یک موافقه بیاید که نه افغانستان با مرکز کسایی باشه یا عناصر باشه با کمک یک کشور دیگه که به ضد پاکستان فعالیت کنه و در این زمان او مراکز هم باید بسته شود و به اطمینان بسته شود، نه به تنها به صحبت. و جای این مشکلات مسائل تاریخی هم هست، متوجه هستیم که همکاری اقتصادی که پاکستان با نخست وزیرشان و با سرقماندانشان یا قماندان قوایشان جناب باجوه در صحبت بودیم، چیزهای دلچسب شنیدیم از اونا که مسائل اقتصادی، انکشاف اقتصادیشان موضوع حیاتی و مهم شده برشان. یک راهی که اونا هم قانع هستن که میتونن به این مسائل کمک شوه که یعنی اقتصادشان بهتر شوه، قبیز که رابطه خوب با افغانستان، واردات و صادرات افغانستان به منطقه آسیای مرکزی فایده کرده میتونه بر اقتصادشان. همچنان همکاری با افغانستان، حل مشکل افغانستان دروازه را باز کرده میتونه برای همکاری بین دنیا غرب به خصوص امریکا با پاکستان. حال رابطه ما در چند سال گذشته بسیار یک رابطه مشکل بوده، پیچیده بوده و ما طرفدار هستیم که یک رابطه بهتر بیاید. در یک مملکت 200 میلیون مردم است، یک منطقه سوق الجیشی قرار داره، چرا یک رابطه خوب نباشه بین امریکا و پاکستان؟ از او خاطر در همکاری در افغانستان دروازه را میتونه برای همکاری بیشتر بین پاکستان و امریکا و غرب یک نقطه خوب رسیدیم جناب دکتر صاحب. حالا از بود ایدئولوژیک مطرح نمی کنیم که حالا ما را تکفیر نکنن که خدا با ما است و ما با هیچ کمک دنیای پابند نیستیم آنچه که شعار میشه. اما از بود اقتصادی افغانستان شدن نیازمند کمک های آمریکا بوده و هست. یک کم فصل ناامیدی است که آمریکا بار بستری خود بسته میکنه. ترامپ تصمیم گرفته که با صلح افغانستان آمریکا بیرون شود، اما همزمان ما 4.5 میلیارد دلار پول سالانه مصرف بودجه دفاعی افغانستان هست. آیا با خروج آمریکا این کمک ها و جمع کمک های اقتصادی قطع میشه، کاملا محدود میشه؟ خب اول ما باید بگیم که ما کار ما متوجه ازی نیست تنها که چطور به زودی برایم از افغانستان. این مسئله میفهم افغان هم نگران هستن در این باره، این گپ نیست. ما پشت صلح میگردیم و صلح که مصرف امریکا را کم کنه که قابل فهم است که این کار صورت بگیره و همچنان او صلح راه ازی را برابر کنه که امریکا قوای خود کم و از افغانستان خطری به امریکا نبود و حکومت افغانستان، مردم افغانستان نخواهند که قوای امریکایی در اینجا بانن. امریکا حاضر است که قوای خود از اینجا بکشه، اما هدف صلح است و صلح در از را باز میکنن برای کم شدن و حتی برآمدن قوا. همونطور که بودن ما در اینجا به شرایط ربط داره، به شروط داره، برآمدن هم مربوط به شروط است. و حتی اگر بالاخره برای ما بیخی مکمل مانای از این نیست که ما افغانستان رو فراموش میکنیم. نه، ما میخوایم، من پیشتر هم عرض کردم که یک میراث خوب بانیم، یک رابطه
طویل المدت خوب با افغانستان داشته باشیم. حتی آمریکایی‌هایی که در اینجا خدمت کردند، چه در عسکری چه در ملکی بودن، میگن که ما افغانستان رو ترک کردیم، آمدن حالا در امریکا پس دوباره در زندگی میکنن، اما افغانستان هیچ وقت فراموش کردن نمیتونیم. افغانستان ما را ترک نمیکنه و اصطلاحات یک کلمه میگن، یک احساس مثبت درباره افغانستان با خود داشته می باشند. از او خاطر مثلا طالبان حتی با ما میگن که اونها یک رابطه خوب در آینده با امریکا میخواهند که روابط اقتصادی، سیاسی، همکاری وجود داشته باشه که ضرورت به کمک است و ما حاضر هستیم که در حال بگوییم در بعد از سال ما کمک های لازمه که ضرورت باشه دوام میتیم. در مذاکرات طالبان اجازه را شما خواستن؟ خب این مسائل در مطرح شده به قسمی که اونا میگن که ما میگیم ما با افغانستان رابطه خوب دوامدار میخوایم، اونا میگن ما رابطه خوب دوامدار با امریکا میخوایم. یعنی با اونا گرچه تمام اوضاع افغانستان ممکن به قسمی که هست درک نکنن چقدر تغییر آمده در اوضاع، اما مشکلاتش خصوصا در مناطقی که اونا هستن درک میکنن. مشکلات تعلیم و تربیه، مشکلات صحی، مشکلات زیربناها، یعنی میفهمن که برای حل مشکلات کمک خارجی ضرور است و حاضر هستند که با آمریکا و همچنان نه تنها با آمریکا با کشورهای دیگه هم یک نقطه تهدید دیگه هم هست جناب دکتر. بله. شما در صحبت‌های اخیرتان گفتین که اگر صلح با طالبان شود به مفهوم ختم جنگ افغانستان نیست. یک کم فاز نگران کننده است که خب این فاز چقدر میتونه تهدید بزرگ باشه که اگر ما به یک صلح هم برسیم باز هم ماجرای جنگ ادامه پیدا میکنه در جنگ. خب اما دلیلی که میره در مقابل یک سوال گفتم که بعضی ها میگن که یعنی صلح که در هیچ جای افغانستان هیچ مشکل امنیتی دیگه نباشه، نگاه خطر تروریسم وجود نداشته باشه. هدف ما است که خب اول از امکانیات است که مثلا باز طالبا مثلا قبول نکنن صلح، مثلا یا داعش هنوز مشکلش حل نشده باشه تا او وقت. اما من فکر میکنم که اگر با طالبا به یک تفاهم به یک موافقه رسید، حکومت دیگه افغان و طالب و با جامعه بین‌المللی، افغانستان در یک موقف بسیار بهتر قرار میگیره برای مقابله با مشکلاتی که میمانه. از او خاطر تشویش باید نباشه از اینکه والا باید پس صلح نکنیم که طالب نه، صلح با طالب فایدهش بسیار زیاد است، اما بعض مشکلات ممکن یوجه دوام کنن و بسیار کشورام در بعض مناطقش مشکلات هست که کشورهایی که بسیار کشورهای کلان حتی این گپا در اوجه هست و از او خاطر جوابی که شما به اشاره کردین ما دادیم، اما من میخوایم واضح بذارم که افغانستان در موقف بسیار بهتر و قویتر می باشه که با مشکلاتی که باقی مانده چیز کنه، برای حلش کار کنه. یک وقفه کوتاه میگیریم، دوباره بازم به سوال دوستان میریم. دوباره خوش آمدین. سوال میگیریم. فرمایید. شما فرمایید. از تلاش های شما در پروسه صلح اظهار سپاس و قدردانی میکنم. البته صلح یک پروسه است، در یک روز دو روز حل نمیشه، شاید نصف عمر جنگ بگیره. به هر صورت ما صلح دوامدار میخواهیم، صلح با حفظ نظام جمهوری اسلامی و دستاوردهای 18 سال گذشته که در این قسمت حقوق زنان، حقوق اقلیت‌های مذهبی مطرح میشه. یک پیشنهاد کوچک داشتم که موقف حکومت افغانستان باید در اینجا حفظ شود و در پهلویش اگر مذاکرات بین افغانی بخیر در آینده ها آغاز میشه در خاک افغانستان صورت بگیره. تشکر. بسیار تشکر. باش که این بیادر مال بحث تا میایم. بسیار کوتاه، سالتون بسیار کوتاه.
دکتر صاحب گفته بودن که تبصره هم اگر داشته باشین ما هم تبصره می‌کنیم. خب اگر نظر داریم بفرمایید. نظرمون است. اما دکتر صاحب نگفته بوده برنامه بوده نظر میتونین بعد از برنامه برشون بفرمایید. نظر ما طرحمون مشخص ما در زمینه یک طرح هم داریم برای چند فصل است این طرح؟ خب نه برای چیز طویل وقت نداریم متاسفانه چون کلگی پرسش داریم. اگر پرسش دارین کوتاه. خب با درود به جناب دکتر صاحب و خیلی خوش آمدین و سپاسگزار هستیم از تلاش ها و زحمات شما در فرآیند برقراری صلح پایدار در افغانستان و تلاش هایتون. بحث ما این است که با توجه به پایان جنگ در دنیا و شرایط پایان جنگ در دنیا ثابت شده که 3 شرط برای پایان هر جنگی در دنیا تجربه شده، یعنی لازمی است. یکی تسلط به زور، یک طرف با زور به طرف دیگه مسلط میشه، یا یک طرف از جنگ خسته میشه و سلطان میده، یا یک طرف عقبه های حمایویش یا خارجیش از دست میده. در 2001 چنین شرایطی ایجاد شده بود. طالب ها آماده بودند که در پروسه صلح و در واقع در نشستی که در بن صورت گرفت و قطر آماده بود که این نشست میزبانی بکنه به شرط حضور طالب ها. اما چنین طالب ها در اون نشست دعوت نشدن و تصور این بود که طالب ها در واقع شکست خورده هستند و پایان یافته هستند در افغانستان. ولی چنین برداشتی غلط ثابت شد و طالب ها دوباره قوت گرفتند و امروز طالب ها از جایگاه قدرت حرف میزنن و در واقع نه از جنگ خسته شدن و نه دولت افغانستان و امریکایی ها با زور به طالب ها مسلط شدن. این تجربه ای که در کمبودیا که شما آقای کانتردین مثلا این تجربه را داشتن و جنگ کمبودیا را به صلح در واقع منتج به صلح شد در اونجا. این تجربه در واقع مقبولیت داشت. بس سوالی است که با توجه به اینکه طالب ها نه از جنگ خسته شدن و نه دولت به زور به طالبان مسلط شده و نه عقبه های حمایهشون از در واقع از دست دادن، با توجه به این مسائل آیا ممکن است که با طالبان به یک صلحی که در او یک صلح پایدار باشه و مسئولیت اجتماعی شهروندان افغانستان ضمانت شده باشه میشه با یک صلح پایدار یا با دست پیدا کرد؟ و این مسئله و مسئله دیگه که آیا این بحث حالا که ما گرفتیم دیگه امیدوار هستم که اجازه بدین که در پیوند آیا این شرایطی را که طالبان دارن باعث امتیازخواهی بیشتر طالب‌ها در مذاکره با شما و دولت افغانستان نمیشه؟ بسیار تشکر قاسم. بپشم نه ببینیم خانم قاسم. سلام دوست عزیز. ما کار میکنیم شما فقط پرسان. سلام دوست عزیز، تشکر دکتر صاحب از تلاشتون برای صلح بر افغانستان. فقط من یک دو سوال بسیار کوتاه دارم. مسئله برکسیت در انگلستان آمد، مردم آگاهی نداشتن. عدم آگاهی عامه پرابلم برای اقتصاد انگلیس آورد. آیا چی تضمین وجود داره که طالب برای آینده افغانستان چی میخواد دکتر صاحب محترم؟ آجنده طالب چی است؟ واقعا رو براتون میگم، من همیشه میدیا رو تعقیب میکنم. من همیشه در طالبا در پیمانهایشان در وعدهایشان همیشه تفاوت میبینم و من ایست یک زن افغانی میخوایم این از شما بپرسم آیا موقف زن افغانستان چی است؟ آیا قانون اساسی افغانستان این احترامی که برای زن افغانستان داره آیا واقعا ما در مو موقف قرار خواهد داشتیم؟ بسیار تشکر. آقای دیاتی پسر این پسرتان میایم با سرکار چون قطاری بایم یک قطار با فعلا نقص متاسف. تشکر. سلام با دکتر شما و دوستای حضور در جلسه. زمانگل دهاتی هستم، رئیس سازمان صلح و توسعه، رئیس جبهه صلح و نماینده منتخب نمادهای فرهنگی و مدنی در بورد عالی صلح. و خوشحال هستم که بعد از 10 سال که در کنفرانس بناول با هم یک جا بودیم شما را حضوری میبینیم. سوال اولی ما این هست که در نتیجه تلاش های شما بیلانس منافع کشورهای منطقه چقدر به نفع ماموریت شما تغییر کرده است؟ دوم ای دیاتی صاحب یک سوال. بله زیاد متاسفانه وقت نداره. امی مایک هم پولیفایر دانه بدین که از صبح بچه میایم بابر ما سوال دیگه نمیکنم از شما هست. خب
بسیار تشکر جناب دکتر صاحب. سوال موضوع قرار است که شما میفهمید روابط پاکستان با اکثریت کشورهای همسایه به اساس تهدیدات استوار است، نه به اساس منافع. یک اصل قبول شده، ثابت شده به اساس تجربه است. یکی از وظایف عمده و اساسی شما این بوده که اجماع منطقه‌ای را سمت سو بتین و در حد مذاکره با طالب ها به خاطر ازی باشه که مذاکره بین طالب ها و حکومت افغانستان تسهیل شود. این دو بود کار. اما زیادتر شما مصروف مذاکره با طالب ها شدین و کمتر توجه به اجماع منطقوی کردین که این اجماع تنها در حد تفاهم با پاکستان نیست، بلکه داشتن فشارها بالای پاکستان است و تبدیل او چالش ها بالاخره و تهدیدات به منافع به خاطر افغانستان است. شما چی فکر میکنین که از این به بعد یک توازنی که باید در کار شما ایجاد شود، زیادتر باز توجه میکنین که برین با طالب ها مصروف گفتگوها باشین و یا به این طرف میرین تا پاکستان خلاهاش شناسایی بکنین و عمل بکنین؟ تشکر. بسیار تشکر. من فکر میکنم که سوال کافی گرفتیم. خب برش در جواب میدم که چانس برای ادغام داده شود. در صحبت شما فکر کنم که یک راه حل ادغام وجود داره برای راهایی که شما گفتین که یک طرف ببره جنگ یا بازو تغییرات دیگه شود که اطراف مختلف به این نتیجه برسن که هیچ کس برده نمیتونه جنگ و باید از یک راه سیاسی برای حل مشکل پیدا شود. و طالبان به ما گفتن که ما جنگ برده نمیتونیم و شما هم برده نمیتونین، این گپ هم زدن. پس یک راه سیاسی، یک حل سیاسی باید پیدا شود. و هم امکان داره که با تجربه دیگه جایا هم که بدونید که یک طرف ببره و ببازه میشه که یک راه حل سیاسی پیدا شود. سوال در قسمت خانم ها، شما میتونید سر ما حساب کنید که باید خانم ها در میز صحبت یا گفتمان و در میز مذاکره باید باشن و ای که طالبات چی میخواین، خب چیزایی که ما با ایشان صحبت کردیم، از موافقی که کردن روی کاغذ درباره مسائلی که صحبت کردیم من گفتم براتون. اما شما یک سوال هم دارین که متوجه مطبوعات افغانستان است که چرا مثل که من در شیشتیم سوالای شما را جواب میتم، چرا همونطور با طالبان در دیالوگ نمیکنیم اگرایش شده میتونه. درباره مسئله منطقوی که سوال رب به او داشت، خب میشه همیشه صحبت کرد که چرا آدم زیادتر سرش توجه میکرد، اما پروگرام ما است که در عین زمان سر عرصه دی مسئله کار کنیم، هم از فشار کار بگیریم جایی که لازم است و هم از دیگه منفعتی که کشورها به دست میارن، هم از نگاه خطر که اگر افغانستان جنگ دوام کنه و یک ترسی که باز کشورهای همسایه داره که امریکا بدون موافقه برایه و این جنجال شود که برای همه منطقه درد سر شود. هم یک حاله فشار از در حالی که من خاطر جمعی دادم که هدف ما گپ نیست، اون باز کشورها هم نگرانی دارن که ما طرفدار به وجود آمدن یک اجماع هستیم. حالا که ما یک پیشرفت در مسئله تروریسم کردیم، به فکر ما کار مطابق کار یعنی بدون چالش و مشکلات نیست. امیدواری را به این زیادتر ساخته که میشه از راه صحبت به یک موافقه رسید که سر یک موضوع به یک موافقه رسیدیم، سر موضوعات دیگه هم امکانش هست و یعنی میشه همیشه سر بلانسی که زیادتر نظر به ضرورت سر چیز زیادتر وقت خود صرف کنیم. یک سوالی هست که ما همیشه متوجهش هستیم. یک چیزی که دکتر صاحب در اقلیت‌ها موافق هستیم سر گپایتان. یک چیزی که میتونیم تا یک حد را امی بحث آمایسته سر جمع بکنیم، بحث اولویت است نوع نگاه آمریکا. بله. یک زمان شما میایین از صلح صحبت میکنین، امیدواری میتین بر مردم، طالبان نزدیک شدن، این طرف نزدیک شدن، کشورهای منطقه‌ای.
بعدش باز معین وزارت خارجه آمریکا خانم ویلز میاد با کمیسیون میبینه و از تدارکات آمادگی انتخابات صحبت میشه. بله. حالا بحث ما این است که کدام یک اولویت شما است؟ صلح یا انتخابات؟ کدام یک زود میشه؟ صلح اولیت است. صلح مهمترین هدف است. اما اون معنا نداره که اگر به صلح نرسیم که او طالب هم او یک رای داره نه که قبول میکنه همکاری میکنه. ما بیشتر گفتیم ما با حکومت با موافقه رسیدیم با جناب رئیس جمهور که پیش از انتخابات اگر بتانیم سر یک چارچوب با موافقه برسیم که فبها به اصطلاح بسیار خوب است. اما چرا در این زمان میتونیم در وقتی که صلح اولیت بتیم و هدف اساسی امریکا صلح است که برای انتخابات هم اگر صلح نشد پیش از انتخابات هم آمادگی گرفته شود. ما باز افغانا میگن یا ای یا او نه ما به فکر هستم که صلح اولیت داره و چقدر وضاحتی را ما بگوییم که از وقتی که مسئولیت گرفتیم. اما شما فکر نکنین که بازا میگن چطور است که ما شوکت یکی از کلانهای افغانستان صحبت میکردم که اونا میگن چطور است که شما در این وقت مثلا یک مسئله دیگر را مطرح میکنن که شما صلح گپ میزنین و در این زمان جنگ دوام داره. خب ما در یک موقف مشکل قرار داریم که فعلا که از تنها جنگ با گفتمان و صحبت و مذاکره و جنگ رفتیم که یعنی گفتمان و اضافه کردیم. باز گفتم میتونه که اولیت شما چیست؟ باز وقت طالب هم این سوال میکنه که جنگ است یا صلح است. اما من میگم که من اینه آتش بس چقدر رقم آتش بس حاضر هستی که من موافقه کنی؟ چه رقم کم شدن جنگ حاضر هستی که من موافقه کنی؟ من حاضر هستم میخوای من برات پیشنهاد بتم اینه پیشنهاد تو پیشنهاد داری بده برای من. اما تا وقتی که تو قبول نکردی که جنگ بس شوه طور نکن که شما او یک طرف جنگ دوام کنه دیگه طرف جنگ نکنه. او خوب باز عملی نیست. این چیزی که مردم میگن باید انتخاب کنین بین یکی یا دیگه. انتخاب چند طرفه باید داری باشه، یک طرفه شده نمیتونه در این قسمت. و از او خاطر ما شنیدیم این نگرانی را که بازا دارن که در بین حکومت امریکا ممکن اختلاف نظر باشه. این گپ نیست، اختلاف نظر سر این موضوع هیچ نیست. ما کلی چون رئیس جمهور فیصله میکنه آخر و نقطه نظر رئیس جمهور آمریکا در این مسئله واضح است که ما میخوایم صلح اولیت داره. نقطه وصل برای ساختن یک حکومت بیشترم سوال شد چی چیزه حکومت سرپرست موقت عبوری در حالی که طالبا به هیچ وجه این نظام نمیپذیرند. هر چی شما مشروعیت بدین طرف مقابل نمیپذیره. اگر تا آخر آقای غنی بر موقف خود بیسته چی چیزی ممکن است اتفاق بیفته؟ خب من خود در همین مسائل اگر نیستم که اگر این کار نکنه، اگر او کار نکنه چطور میشه، خودتان میتونین نتیجه گیری بکنین. من سر هدف خود و سر که چه قسم به هدف رسیده میتونم کار کرده رایستم که سر اوضاع تاثیر پرتم و از راه های مختلف که به او طرف بریم که یک راه پیدا شد برای که رویش موافقه شود. طالب میگه که اگر بعدی که مسئله دور ما به طرش موافقه برسیم در این زمان با حکومت دروازه باز میشه برای نه تنها گفتمان برای مذاکره که مذاکره با همه یعنی با حکومت. سردی ما خو حال عرض کردم که آلمانیا بسیار کار دارن که گفتمان به کدام فرمول صورت بگیره. ما از کوشش‌های از اونا در باره گفتمان برای مباحثه هم استفاده میکنیم که کدام عناصر تعداد چند نفر از چند اطراف مختلف اشتراک کنن. ما عرض کردم قدمایی که ما در فکرش هستیم. ما زیادتر متوجه از هستم تا ای که اگر فلانی تو کرده اگر فلانی تو نکرد باز چطور خواد شد او را ما هیچ حرکت کرده نمیتونیم اگر تمام روز خود سر از او تیر کنیم. تشکر از جناب دکتر صاحب، از شما دوستایی که حضور داشتین و شما بین عزیز که تا بس ما را دنبال کردین. تا بعد خدا نگهدار. دکتر صاحب همراهتان است.